السلام علیکم برارا و بزرگا. این شماره د مزار قاید اردم. مزار قاید کراچی. مزار قاید کراچی را دیدار شکنین. بوری میتا آیسته آیسته پیش بوری. یعنی درخت ازی بالکل خشک شده. یعنی درخت ازی بالکل خشک شده. ونه دیگه‌ایش سبز است. این درخت خشک شده. یعنی یوز چیه؟ ما بین زیاو است. یوز چی است؟ ونه یک اوز دبال است. ما بین زو اوز ویلمونه او اوز کی پور مشه. بس از ما بین زو اوز کی است تا اینجی ما بین زی او مایا. این بال اینجی موز است. این شماره بالنا اوزشی نشان بدم. این بالنا اوزشی است. بالکل آوشی صاف است. توخ چی خوب آوی صاف است که بالکل ما بین شی امو سنگ مرمر معلوم میده. سیاه سنگ مرمر پٹیا تمام معلوم میده. سفید سنگ مرمر هم تمام شی معلوم میده. خوب آوی صاف است. یعنی یاو کی پور مشا بالنا اوس بس از اینجی آو تا مایا ما بینی تاینا اوس مایا. یعنی تاینا اوز است. یعنی تاینا اوز هم آوش بالکل صاف است. یعنی دتا سنگ مرمر سیاه سفید تمام شی معلوم میده. اون مردم زیاد هم درو فوتوها گرفته رایی سلفی گرفته رایی هستند. یعنی لبم بچ کی چا زیاد آمدن.
موز چی است؟ این بال یک دیگه موز است. این بال موز است. یعنی اینجی رسی زده. اینجی رسی زده که از رسی بال نه این توخین. این رسی زده. از این بال رفتو دیگه پابندی است. این بال اینجی میگوز است. توخ آوشی بالکل ماشاءالله خوب صاف آوسته. اینا لیڈی سیکورٹی گارڈ هم داره. اینا لیڈی سیکورٹی گارد است. اینا توخین لیڈی سیکورٹی گارد از اینا را. این یک دانه قلق مات. اون او خوردوم دا او مخره. اون یک دیگه قلق دیگه مات. او مخرن توشنا شدن مسکنه. این اردویشی فهمید که ویدیو از مر جور دیدین پر کشید اردویشی. اینا هم فارسی مفهمه قلقام. اینجی از مردم از موم زیاد مایه. از را مردم زیاد مایه. نه همزو خاطری قلقام فارسی یاد گرفتن. فقط این ازی پیش نمیله دیگه. او فامیلی از ما کجا شد؟ فامیلی خو گم کردم ما. ویدیو جور کده ایلا با آمادم. فامیلی خو گم کردم ما. کجا شد فامیلی از ما؟ این مزار قائد که پیش بالکل اید نمیله. مزار قائد اعظم رحمت الله علیه. یعنی لبا مردم هم زیاد هم ده. تماشایی مردم برای تفریح زیاد هم ده. زیاد مردم هم ده برای تفریح.